دوستا و آقا گل سلام. 5 روز پیش ما در فیسبوک پیج خود نام فکر و نظر یک ویدیو پابلش کرده بودم. در مابین ازو ما کست مشاهده یک فرد اندونزیایی را درباره مردم کره، ژاپن و چین کست نشر کرده بودم و من ازو ما گفتم که مطابق مشاهده ازو آدم کست بنیادی ترین جذبه که چینی‌ها را هدایت نبود جهت طلبی است، کوریایی کست غرور قومیش است و ژاپنی کست خوف و من از او کست ما گفتم که مشاهده از می است که او بنیادی ترین جذبه که فرهنگ آذر گرد از او شکل گرفته یا جامعه آذر کست موبرش را درایو منه در گفته انگلیسی کست پیش مبره یا هدایت منه او کست سیالداری است. خب در زیری زی کست یک از قوما کست در نام مهدی حسن اونا کست از ما پرسان کردن که سیالداری را دیفاین میتونین و مطلب شما از سیالداری چی است. خب می 5 روز پیش بود ما از بعدم کست یک دو ویدیو دیگه کست نشر کردن بخشش باشه مر کست موقع ملاو نشد که ما کم گاتر کست بر وقت جواب میدادم. خب در نظر از ما این سوال کست بسیار اهم است چرا که ما ایر گفتم که ما خب مطابق مشاهده از ما معاشره آذر را سیالداری کست هدایت منه و ایو بنیادی ترین جذبه است که گرد از این فرهنگ آذرگی شکل گرفته. خو نیچرل سوال هی معینه می قدرتی است که مردم پرسان کنه. خو مو برایزی که بفهمی که یاره واقعا این جذبه که مطلب معاشره از مور هدایت نه یا کلچر از مور در گرد از او که شکل گرفته. خب ای باید چطور است مطلب چرا که سیالداری خو مردم ها شاید از خود مختلف نقطه نظر شاید داشته باشه دربارش کسته. پس آیا مو میتونی اور کسته دیفاین کنی در یکو شکل کسته که مطلب مو تمامی مبلیزو متفق باشی و کوشش کنی که در بنیاد از او معاشره خورا از منفی اثراتشی دور کنی و او مثبت اثرات که در طرف از او کسته را مضبوط تر کنی. خب پیش از اینکه ما مطلب دیفاین کنم شاید مطلب در یک جمله دو جمله کسته دیفاین شده، لیکن ما پیش از اینکه دیفاین کنم ما میخوایم یک از دنیای جاندارا کسته برای شما چند مثال بدم و این کسته برای شما کسته شاید فهمی از دیفینیشن که از بعد معمولم برای شما کسته آسان تر شده. شما کسته جاندار است یا مطابق در پرنده است که مثلا بسیار خوشنمای و برای منی آذرگوم کسته زمان کسته پاپولر و دیال خو مطلب شاید و قص ما اور محسوس نکنم، لیکن گینه آذرگو گر شما گا زمان منی خانه آذرگو بلی پردا کسته مرافتن یا شما کسته وش میکردن که پرتاوس را کسته میکشید مردم کسته یعنی تاوس کسته یا اور دازرگی اور پرتاوس که مگه یا اور در انگلیسی که مور پیکاک که مور شر مگه خاص طور پر مو گرینچ کسته مو که مطلب چیز پرای بلگی که در او کسته بسیار منی آذر پاپولر بود دیگه. خب شما ما درباره ازو کسته شاید خبر باشین چقدر مطلب چقدر پرنده خوشنمای سایز شم کسته از نرمال مرغار که شما تو کنین فول ریزه و پیکاک را شما وشنین دیگه مثلا شما گر لایف شم کسته وش کده باشین خاص طور پر که پرای خور که واز منه همون تیم که مو نرش کسته خاص طور که پر خور واز نه یا فر مثال دوم خور قد پر که واز نه چقدر کلان سایز چقدر کتام شد سایزی پرش شما اندازش کسته زده میتونن که چقدر کلان نه صرف پرنده پرواز میتونه پرش کسته بسیار زیاد کلان است و بسیار زیاد جلبلقی و خوشنما است که از دور کسته تو را نوتیس میتونه. خب این پرنده باوجود از اینکه سایز کلانه، باوجود از اینکه پرواز میتونه، باوجود از اینکه خوشنما است، باوجود از اینکه است نسل از اینکه است امروز در خطره، یعنی مطلب انواع و اقسامی پرتاوسا است دیگه از منی انواع و اقسام تاوسا کسته اندازتا نیتیم در منی پوره دنیا آبادیش یک لک کمتر است و آبادی پرتاوسایی که بلگایشی چیز بلکش ما مگم بخشش باشه پرایش کسته بلگی است می خوشنمایی که از رگو خوش داره اونا کسته آبادی از نه از 30,000 کسته درو کمه، یعنی نسلی پرتاوسایی که پرای بلگی داره اونا کسته نسل شکسته در خطره. خب
اینال در مقابل از ناک است شما برایلر چیکن را کستم خروی برایلر کست شاید چمان روز کست مخرن دیگر روز شما که در رستورانت مورین یا ارتم مای محرم موشه گو بریانی مونین یا فر مثال کست دکو مورین چیکن کڑائی مونین خلاصه که هر چیزی که مطلب شما بیست اون چیکن که شما جورن بیست نه مرغ که جورن چای شورواشون یا چای مورین سوپ مخرن دیخیا تمام شکست بنیاد چی دبلی انزو برایلر چیکن هست شما تمام شم خبر هستین در کویتا هم است در ایران هم پاپولره در افغانستان هم پاپولره در بار در یوروپی هم در منی پوری دنیا کسته شما خبر هستین که اونا کسته هر دقیقه هر منیت ما یک گنٹر نمیگم دارم هر منیت کسته یک لگو 40,000 دنه خروی برایلر کسته کشته میشه در هر منیت کسته یعنی در روزی 240 میلیون برایلر چیکن کسته در پوری دنیا کسته کشته میشه 240 میلیون یعنی مطلب ما خالی میخوایم شمور اندازش بگین آبادی ازرگور ما امیر بار گفتم دیگه ما خبر نیم توتال آبادی ازر چی قضا است مو که ریزه بدیم گفت آبادی ازر 7 میلیونه خو تایل خو مطلب آبادی ازر از ریزگی ما خو وقتی که آبادی مریبات چند برابر شده وقتی که آبادی بروری کسته فول از یک ریزه جای کسته فول تقریبا یک نیمچه شهر ور کسته که جور شده شما اندازه دین آبادی ازر چه قضا مطلب کسته پهلاو شده باشه کلان شده باشه خب برمو مطلب یک کنزرویتیو چیزا میدی استیمیت میدی ممکن 10 میلیون است خب آبادی ازر کسته 10 میلیون در مقابل آبادی ازر کسته 240 میلیون دیگه مطلب چی قضا است یعنی 24 برابر توتال آبادی ازر کسته هر روز خالی از برایلر چیکن منی پوری دنیا کسته کشته میشه لیکن هر روز لیکن آبادی از کسته باوجود از که کم شنه آبادیش کسته زیاد میشه آبادیش کم نشده آبادیش کسته زیاد است یعنی شما اندازه دین که مطلب اگر آبادی انسان 7 بیلیون است دیگه آبادی از نکسته چند بیلیون باشه آبادی برایلر خروار کسته خب وجوش چیز است این حال ما مطلب دو کمپریزن کردم خب باوجود از که او مرغ که مطلب سایز کلانتر است و خوشنمایتر است و پرواز میتونه دیگه او کسته در نسل ش در معدوم میشه آبادیش کسته توتال آبادی از او کسته امو قضنی که مطلب در یک منیت یک برایلر خوروا کشته میشه یعنی توتال آبادی انواع و اقسامی از پرتاوسا کسته اونا توتال آبادیش کسته از یک لکمه اینا کسته در هر منیت کسته یک لگ 40,000 دانه کسته کشته میشه خب در مقابل برایلر خوروار توخ کنی اونا کسته وجهش چیز است که تو اون که شورید نمخرن طعمش سفیده اد رنگ مختلف کلرها هم است مطلب زی اکثرش کسته سفید تمامش کسته سفید یک کلر و تمامیش کسته جاخ شورد نمخرن فول سوست کسته دم جاخ شتا نمونج کسته خمونج مخرن نمونج بخشش باشه نمونج آو مخرن نان مخرن نمونج کسته بلی خیلنن لیکن مسئله ترسته که اونا هر روز کسته تخم میده مسئله ازی است که اینی چیز کسته مطلب بوره چیکار نمانی اینی اردو چیز کسته منی اردوشی تفریق کسته میده خب این یک مثال ما دادم مطلب دو دانه پرنده را کسته ما دادم که یک دانه پرنده این قص کلان این قص خوشنما این قص چیز در مقابلش کسته چیزه کسته در مقابلش یک برایلری که کلرش تمامش یک رنگ کلر داره سوست مست پروازم نمیتونه زیادتر خوش نداره زیاد شور بخوره دمای شتا مونج کسته مخره لیکن اونا کسته قص کشتم میشه باوجود از او کسته اونا آبادیش هم کسته زیاده دیگه از این کسته اینی مثال که ما دادم در بنیاد از این کسته ما میخوایم سیالدری قد شما چیزا کنم سیالدری کسته ما بنیاد چی کسته تعریف شر کنم چرا ما از خاطر از این درو مثال گرفتم چرا که ما میخوایم یک اکسپکتی اقتصادی آزره را کسته ما مطلب خالی بگم که سیالدری پیش از اینکه ما رو دیفاین کنم و باید اول بگم که مطلب چطور بله اقتصادی آزره چطور اثرانداز میشه بس این اکسپکشن که ما گفتم از بعد مکسته طرف دیفینیشن چی بوری خب ما بوری یک سیالداری که آزرگو پوری آزرگو دوبارهش گپ میزنه از سیاسی لیدر آزرگ دوبارهش گپ زده عالمای آزرگ کسته دوبارهش گپ میزنه سرچندای آزرگ کسته گپ میزنه نوجوانا کسته گپ میزنه خلاصه کسته هر طبقه آزره درباره این موضوع کسته گپ میزنه لیکن این موضوع حل نمیشه وجهش از خاطر این حل نمیشه چرا که تمامی از نه خالی در بنیاد نصیحت ده مگه اوز برای خدا امی کار نکن تو اونی که مردم ده جایزی که گبر گوش کنه الٹا کسته گبر چیزن وجهش از خاطر چیز است که مو
او د زیبانی ساده کستمو درو برای پیش مردما کست پیش نمشم امو طرزی مطرح کدو یم مسئله کست برای در نظر ما اختبال گو صحیح مطرح کدو کست وش نکدم همیشه مردمار کستم گه یار شما کست د بنیاد جذبه قومی کست یا فر مثال اگر شما تر نکنین معاشره شم کست ترتیب میشه خب ما کست میخوایم کستی را ده منم گم ماز دیگه که ده بهتر دیفاین منم گم ما اینا اگر گفتم مردما کسته گوزمر گوش نه ما خبرم که مردما کسته گوزمر گوش نه چرا که ما تر که گفتم که مطلب یک بنیادی ترین جذبه است که گرد از او ثقافت یا از شکل گرفته جامعه از شکل گرفته و جامعه از کسته حساب کن مثل این جنوری ده حرکت میره کسته در طرف پیش مبره خب بوری می اکسپکت شدم کسته ما اول بگم و تعلق زور قد اقتصادم کسته بگم و اثرات زور بلی معاشره از کسته بگم از بعد به طرف آخرش کسته مور دیفاین ما از خاطر زو مثالا را اول میدم شاید بعض دوستا کسته کم حوصله‌اش پست چنه بگه یار تو بار بار کسته یک گبر کسته ریپیت نی ما از خاطر اهمیت چی چه زمانم دیگه امروز خاطر ما سیده دایرکت طرفی تعریفش نمورم چرا که بس دزین چم نمیشنه او مقصدی که ما درو مازی ویدیو کسته دزو مقصد نمیرسی و مقصدی است که سیالداری بله اقتصاد از را چطور اثر انداز بشه خب مازی پیش کستم همیشه کسته شما رو گفتم نه که شما شنده دیگه ما کوشش نم که بگم یار از را بگم این طرزی کاروباری که ما درو منی این طرزی تجارتی که ما درو از را منی این مطلب د دوری از مو ای کسته زیاد تر پیش نموبره و تو کسته بخشی تجارت جهانی نموشه و تا تو تر نشده تو کسته مو نمیتونی کسته آزر رزمانی زوال برو بدر کن شما شندین دیگه می آرگومنتی از ما همیشه کسته بوده خب اینالی تعلق زیر کسته ما مناسبت زیر کسته مارم د سیالداری کسته خب شما اکثر شما درو سوچنین خو یار تو درو مورمگی مو کسته بوری طرف کمپنیا بوری یا فر مثال کسته مو از خود خو یک دنه هولدینگ کمپانی جور کنی قومی طور پر یا مثلا مو قومی کوزلی کسته جور کنی یا مو کسته بوری طرفی یک قومی کریپتو کرنسی بوری که ما مطلب بزرگ گفتم دوستا بعضیا کستمر میسیج کردم که یار خب مو بعضیا که دوستا می چیزا که خب مو یک تکنیکال سپورت تورنج داده میتونه از دام گان خوب ایده است مسئله ترسته که اول تو باید یوز کیسز زور کسته پیدا کنی وقتی تو یوز کیسز زور تو پیدا کردی از بعد کسته تو میتونی چرا که اگر یک کرنسی که اگر استعمال نداشته باشه نو زیروه ویلیوز زیروه بزمزو خاطر توی تاو یوز کیسز پیدا کنی که برای معاشره از را مفید باشه قابل قبول باشه بزود مردم طرف شکسته مور خود تو خنالی مطلب ما چری مثالار کسته درو بار پیش میدم خب مطلب مردماری کنوینس کدو بسیار سخته که مثلا اونا یک قومی کوزلی جور کنه بسیار سخت کار است شاید زمان بخواه شاید کسته بسیار تایم میخواه تا یک مردما کسته کنوینس شنه ای طرف کسته مور بار بوگی یا یوز کیسز شی بیر تا که مردما یا هولدینگ کمپانی همی تر مردما کسته بسیار سخت مردما گرچی جور شدوش یا مطبی کلچری کمپانی جور کدور کسته ایم کسته شاید برای مردم کسته کم سخت باشه اجازه کسته کم تکنیکال کم سخت است شاید نو جنریشن موبایل شاید بیتنه د قراری کسته چیزش نه پس شما میگین یار چرکی کارا مطلب کم سخت تایم کنزیومینگ مردما کسته تا دزو لیول بیرسه کم تایم میگیره ما شمور میگم پس اقتصاد از مو کسو قضیه نه خط ترقی کنه لیکن ما شمور میگم در مقابلش یک گبی دیگه است که میتونه اقتصاد شمور فول د تیزی ترقی بده د اختیار شمو هم است و کسته کسته د بنیاد سیالداری است و ما کسته برای به چیزه کسته برای زی که مطلب ما پوینت خود کسته ما بگم در جایزی که ما زبان خود استعمال کنم ما کسته زبانی آدم اسمیت استعمال شما هم خبر هستند که هر کس که اقتصاددان است که چای که کتاب لیکا که چای روی تی وی ما هر کس که ما آدم اسمیت کسته بنیادی ذکر شرکت کار شرمونه تفکرم زورمونه مفکوری زور کسته مونه خب اگر فرم مثال شما کس صرف بله نصیحت نمزی آدم که مطلب کس اور بابای اقتصاد جدید کس مگر شما صرف بله امزو عمل کن که عملی هم است یک چیز است که ضرورت نمیشه شما کمپانی جور کن کارخانه جور کن ضرورت نمیشه که شما فرم مثال کس بورن کوزلی قومی جور کن یا طرف کریپتو کرنسی بورن مطلب تمامی زنار نکن دیگه فول یک ساده چیز خو ساده کار کس چیز است خب اول آدم اسمیت مگه کسته تعلقی سایزی تعلقی
کامیابی یک مارکت نه مطلب تعلق کامیابی پیشرفتی یک اقتصاد کسته او دبلی سایز آبادی کار داره. مثلا هر چقدر که آبادی بدو کس خود ریزنینگ داره نال ساده گبه که تمام شم ضرورت نیست تو اقتصاددان باشه تمام شم کسته بالکل ساده مگر چقدر که تو آبادی تو کلان بود خب همون قصد که تو چی کار میشه که دیماند پیدا میشه خود شما تمام شما خبر میگه یک طرف سپلای یک طرف دیماند دیگه همون ساده گبه نه دیگر چی قصد که آبادی زیاد بود و کسته دیماند زیاد میشه همون قصد که مارکت کلانتر مارکت است باز همون قصد که مواقع کاروبار است بذار چی قصد که سایز کلان بود اونجا دیگه چی کار میشه که مردم ضرورت اسپیشالایزیشن میشه چرا که سایز مارکت که ریزه بود نمیتونه تو سایز مارکت کلان بود آبادی کلان بود سایز مارکت کلان میشه دیماند زیاد میشه بس سپلای کسته زیاد میشه یعنی کاروبار کسته رونق میگیره باز از بعد کسته اونجا جای اسپیشالایزیشن میشه اونجا مردمای هنرمند مای مختلف هنرها کسته منش کسته مای مختلف اونجا کسته نو اینویشن میشه چرا که او هم سایز مارکت هم قصد که او سپورت میتونه هم دیماند برش است اونجا کسته نو چیزا مای که شما گبی اینویشن را که میزنین گبی تکنولوژی را که میزنین هم اونجا کسته مای گبی علم را که میزنین هم اونجا مای گبی ارتکاز سرمایه را که میزنین هم اونجا کسته مای گبی اسپیشالایزیشن که میزنین هم کسته اونجا مای تو خیلی تمام از چیزایی که مو درست پشت میگشتی د بنیادی چیز است د بنیاد آبادی است یعنی سایز آبادی که کلان شد تمام از چیزا کسته د منیش کسته مای بزمزو خاطر مگه وقت که تو هر چقدر که تو اسپیشالایز میشه چقدر که انویشن میشه که نو تکنولوژی میشه همون قدر کسته که تنخواه کسته بالموره چرا که هر کدام از نکسته ویلیو داره نه کدام از نکسته ویلیو ادید است تنخواه کسته زیاد تنخواه زیاد میشه و تمام از نکسته پیسر د قول میره و ویلیو پیسر زیاد نه و سرکولیشن پیسر کسته زیاد نه و اقتصاد را کټه قدم وره و اقتصاد که کټشت آبادی هم کټم شه تو خاردوش دیگه دیش تعلق داره تو یک دفعه که وش روی طرف آبادی کردی تو تمام از مسائل دیگر تو قدازو خود به خود کسته کش میده چکر میده ورش قصد که اقتصاد تو کټم شه آبادی تو کټم شه آبادی تو اقتصاد تو سپورت نه اقتصاد تو آبادی تو مون یگو سرکل است که کټه مور و شمار کسته دمنی چند ملکا کسته وش کده نام دینوانی تاریخی هم کسته یعنی مثلا شما آبادی انډیا تو کن مثلا چه قصد کلانش ده حال خو مثل انډیا و دیگه جای هم کسته آباد و سرسبز جایا کسته بوده لیکن اونا است در چند دور بوده که مثلا اونا که مطلب حکومتای داشتن که مطلب منیزنا صلح بوده امن بوده و مردمار که آبادی شرکی یک جای که کده حکومت توجه داده که مطلب کانال مینال جور کنه و برای ترقی زراعتش که مطلب تلاش کرده امو یک فکر آبادیش کتشت اقتصاد کتشت دیگه هم آبادیش کتشت دیگه هم اقتصاد چه مو سایکل کلیده تو اون امروز آبادی انده امو چیزی که شما کسته در چین هم کسته شما میگن آبادی از نک کلان شده در بنیاد هم زوشته امو چیزی که کسته شما در منی یوروپ هم میگن مثلا آبادی از نک کتشت تو مطلب خود پیلاو کردن دیگه ملک دیگه امروز کسته امریکا و پورا کانتیننت هم پر کردن استرالیا را کسته پر کردن یعنی مطلب از منی چیزی خودون کسته برو بداشتن از منی نموزو قاره از خود کسته برو بداشتن دو سه قاره دیگر هم کسته پر از آدم کردن دیگر وجهش چیز است وجهش امزو است که یک دفعه که اقتصاد آبادی تو کم کلان شده اقتصاد تو باز اقتصاد تو آبادی تو چیزا کسته خب شما کسته دوستا شاید بعضی شب کسته بگین یار یا خود تو مار جایزی که تو مور دیفینیشنی سیالداریر کنی تو کسته گای از خرو پرتاوس کسته گب میزنی گای کسته تو گب از آبادی و اقتصاد گب میزنی تمامیزو چیزار کسته تعلق شما خب اینال کسته ما امی دو مثال که شمور که چیزار دادم اینال کسته ما میرم طرف سیالداری و یک اکسپکتی سیالداری کسته اول بیل یک ما مثال از من معاشره از بیدم که تعلق شدم زو پرتاوس و خرو دمز ای که مثلا سایز آبادی و تعلق کسته قد اقتصادی ترقی کسته قد علم و صنعت و ترقی علم و صنعت و تمامش کسته قد یک حصه فرهنگی حاضر کسته قد یک حصه کلچر ثقافت حاضر کسته و ما تعلق شمیدم باز از بعد کسته و برای شما کسته شاید مطلب کسته واضحش نه پیش از اینکه ما دیفاین کنم شما خودون شما شاید د دیفینیشن برسن خب اینالی حاضر رو تو کو مثلی خب پرتاوس کسته چر پرش کسته تر خوشنمایش ده چر قص کټش ده خو حال تمامی مگه مثلا اگر تو پرتاوس کسته کی پرش کی کټ شد که تو جلبلق شدی مثلا از لحاظ ما ایر اولوشنری بیولوژی میگم از لحاظ بیولوژی که استماش مردن از لحاظ د زبان زیست شناسی شمار میگم
پرنده که است کوشش نه که مثلا که است او شکلش یا رنگ بلکوری باشه یا مثلا اگر کور شکل رنگ کوری باشه اگر منی الفا مشت مطلب هر چی که زمین باشه نه شکلش کوشش نه رنگیم زور بشه که او از چیزا که است از او شکاریا که است فوت باشه دیگه حالی که مثلا اگر و دیگه که است او تیز پرواز بتونه تیز توتا بتونه از دست شکاریا توتا بتونه لیکن حال پرتاوس که است نه صرف پرخور بسیار از حد اندازه کټه کده پلخور رنگ برنگی کده جل بلق کده که فول از دور معلوم میشه و او چرس قص کی پرش کټش ته قص کس رفتار تاو دبل نه تاو میخوای بال شنه و یک بلوک تایم میگره و گاش کاری میگره نمزو خاطر نسل از کسته د خطر ماده از خاطر چیز از خاطر از که پرخور کلو کلان کده از خاطر از که پرخ کلو خوشنمایی کده کلو کس جل بلق کده دیگه حالی بس شما میگن خو انسان هم که دور شکار نه خاطر خوشنمایی پرش کسته جاندارای دیگه هم که شکار نه چرکی سلوه از دور معلوم میشه ویزیبیلیتی کسته خو شما میگن یاری که اگر جان زید خطر مایه بکی نسل شد خطر ماده خب پس این او چیز بوده که مثلا این پرندر کسته خو ایولوشن خو بعد خود خو ریزن خودش داشته گو وجه داشته که مثلا پرش کټشته و پرای خوشنمایی کده وجهش از خاطر چیز است که ورا مطابق د زبان بیولوژی که استور سکشوال سلیکشن کسته مگه یعنی کسته مادهش تیستی مادهش یعنی پرتاوسی ماده کسته او پرتاوس کسته از جوڑی کسته انتخاب منه انتخابی ماده از نه کسته کو کسته پرایش کلو کلان باشه پرایش کلو خوشنمایی باشه ارش قص کی پرش کلو خوشنمایی بود ارش قص کی پرش کلو کلان بود ارش قص کی خوبش دانس کت وزو کسته ماده کسته طرف امزو زیاد اترکت نمیشه بس لیکن او خو انتخابی مادهش هم زو علینه لیکن د بنیادی اونمو انتخابی مادهش کسته نرش مجبور پرایش کټ کټ کده بوره خوشنمای دانس کنه بلگای کسته خوشنمای کنه لیکن اونمو انتخابی مادهش کسته درو نسل از نار کسته درو د خطر اندخته حالش مو باین بله آزر کسته یک حصه کلچری آزر کسته از زمان کسته انمی جور شده که شما شکایت ما مثال شده که ملا منجی شکایت نه سیاستدان حاضرم کسته اینجا شکایت نه سوشل ورکر حاضرم کسته اینجا شکایت نه نوجوان نسل حاضرم کسته اینجا شکایت نه که یار مو کسته آرسی که درو مونی کسته از آرسیا کسته درو از وسی مردما کسته درو برو بدر میشه ای کسته درو تلهاره کسته که درو مردما میگه که خب مثلا مو اگر آرسی کدی د فلانی جای کسته ریسنتلی که آرسی شده اونا کسته برای بیریخو کسته اینی قصتیلا کد برای ازمون کسته باید اینی قصتیلا باشه اگر موز اونا کده کم شدی مطلب دختر از ما کسته تو ازو کده قدرش کم شد خب آرسی از نکسته ده فلانی شادی حال شده آرسی از مون باید شادی آرسی از نکسته باید اینی قصد بیمان کوی کده باید آرسی از مون کالا از نکسته کالای بیری اینی قصد شده باید کالای از مون قصده اونا کسته اینی رسمار کسته پیش از آرسی کده دوران آرسی کده بعد از آرسی کده مون باید اینی قصد کنه اینی قصد خلطی میشه اینی قصد فلانی چیز میشه اینی قصد فلانی میشه مثلا کسته درو کاست آرسی درو زیاد شده ریه مثلی چیز وری مثلی فیمیل پرتاوس وری که میگه نه تو باید کسته یعنی پر تو باید کټش نه خوش دیگه هم شاینی باشه کلو خوشنمایی باشه خب دیگه تو خوب از دیگه اگه بهتر دانس کنی تو خونو پریفرنس ازو کسته نسل از نار کسته طرف گومی کسته درو برداره اینمی کار کسته درو منی معاشره آزرم کسته میشه معاشره آزرم کسته درو کسته طرف نمزو موره حالی بعضی او تر سیچویشن هم شده که ما باید نگم لیکن بعضی تر سیچویشن هم آماده که مردم هم یار شادیال شما کسته گازمان مردم خودن چه خبر که دولی آرسی میگرفته یال خو مطلب رسم رواج شادیال مردم باز ارچ بهر حال دیگه باز مردم هم یار شادیال خلاف شان است مو کسته مردم موس خود سیال داره مردم چیز بوده که خو آرسی زون شادی مو باید مو آرسی مرد ده هتل ببرن چرکی مو کسته از خود سیال داره یا دیگه خو آلی تو مطلب ما خالی اقتصار از خاطر زینا میگم که ما ناخون خور طرف یگو نفر یا طرف یگو خاندان کن ما این جنرال درو کلچری آزرر درو گپش میزنم که رجحان از مو درو اینی طرف مورا و ای کسته برای آزره بسیار خطره داره اون متر که نسلی پرتاوس کسته درو طرف خطره مورا اینمی کسته طرف امزی مورا اینالی تعلق ازیر کسته قد اقتصاد کسته چیز است وقتی که تو آرسیاره او قدر اکسپنسیو شنه و قدر گران شنه اول خو نوجوانا افورد نمیتنه
پس ارزیان هم شه و اگر شونه بسیار لیت هم شه خب باز تعدادشم کم شد خو این درو چی کار نکرد سایز آبادی شمور کست شرنک نه سایز آبادی شمور کست ریزن باورشون نمای امریکا و ملک کست درو آبادیش کست ریزم شه برایزی که آبادی خو کست منتین کنه اونا کست از برو مهاجرار کست در میر دیگه عمری مغرب کستم اینمی چیز کستم چیزش دیگه شما امریکا و ملک تو که در 2008 د بنیاد سیالدریا یعنی که مطلب تو خانه بخر تو افورد نمیتن خانه مطلب تو پیسیش نداره که تو بخر د بنیاد سیالدری کسته دیگه امزو خاطر کست قریب پوره اقتصادی امریکا کست چیزا که د حکومت خو پیسه پرینت کت که مثلا کست بچاو کنه کست شر 2008 تر کست شما تو کن ریزنینش کست الما خو مقصد از ما تعریف سیالدری است دیگه شما منی معاشره از ما صرف یک حصه شرکت گفتم شما میر کست ببرین در طرف دیگه حصه معاشره ازرم کست شما می یک مثالی که ما قبل عرصه زدم شما طرف خو اینال تعلق از قد آدم سمیت رکست گپ شر داچ منده دیگه ما گفت مارش قص که سایز آبادیشم کلان بود اون مو قص کست شما کست مارکت شم کلان میشه اون مو قص کست اسپیشالایزیشن منیش میشه اما قدر کست منیش نو اینویشن میشه اون مو قص کست تنخواه زیاد میشه اون مو قص کست اقتصاد چم کټشت او دیگه آبادیش مور کټانه دیگه اقتصاد چم مور کټانه پس تو خو دیگه اینی تمام از این چیزا کست تعلق میگیره خدازرن خب شما تو که اینی چی کست ازرگو که اونایی که مطلب نمزی علا کارام اونا کست صرف تا بی حد بینی از خود خورتونه نه مطلب صرف دست اونه خب باید دختر از ما باید قدر داشته باشه برای اینکه دختر از ما قدر داشته باشه این قصد داشته باشه باید این قصد باید عرسیش نه باید این قصد رسم رواج نه باید انتر میمانیاش نه باید کست انتر خرچش نه بزو که اولاد که دوره اولاد چه انتر شونه که خو شما سوچ کن نمی کست معاشری ازرر کست کدام طرف مبره دیگه امزو خاطران کست نه صرف کست ای آبادیش کم منه بله نوجوانا کست نفسیاتی و چیزای مسائل من دخته اقتصادی مسئله دایرکت من دخته این دایرکت کستم در کاست کست بری ازر کست چیز است خب تمام از نار کست ما گفتم که فر مثال اگر شما کمپانی نمیتونه صرف اینمی که شما آرسیر ساده کن آرسیر بسیار کست ساده اگر کنین او کستش چقدر بلی اقتصاد چم کست سر انداز میشه وجهش چیز است وجهش از خاطر ازی است خب نه صرف کست شما آبادیشم کست کلان میشه دوم گپ کست شما ایر تصور کن مثلا کست اگر طلا اگر ما درو گپ شمیزنی خب طلا درو قیمتاش درو بال مورد دیگه پیسه قیمتش تام رو طلا قیمتش درو بال مورد اگر مو مقدار طلا درو زیاد نه خرچه ارسیار که مو درو بلی شادیال درو روخ مون طرف او طلاش دیگه مثلا منم باید او طلا کست بور بگید اگر شما یک کاستار که شما درو زیاد مونین شما ایرم سوچ کردین که مثلا برای یک آرسی برای مثلا کست او بچه باید چقدر ایسی عمر خور کست بیده کار کنه هر شما کست هر حساب کنو که چیزر که خرچ منین هر روز که شما خرچ منین حساب کنو که برای زو کست و بچه کست چند سال زحمت کشته چند سال عمر زو کست کمایی که صرف تو در یک روز کست تو روڑاو کنی و شما باید دزیالا هم خوب باید سوچ کنین نه که مطلب کاست دزورم شو تو کنی که بلی عمره از نکست مو خو انسان کست تو کو از لحاظ وسایل کست تو محدودی نه از لحاظ عمر تو محدودی تو بلی زمینی که ماده تو یک لیمیتد تایم است که تو دنج داره مثلا کست و باید تو بهترین اسی عمر خور که مثلا کست عمر نوجوانی است اور تو باید سپند کنی که پیسر کمایی کنی تاکه تو بر ارسی کنی دیگه خود تو شما اندازه دین که شما یک بهترین حصه عمر یک نوجوان کست شما ممکن بر شما مزدوری کو کار کو تاکه ور کست مو بگیری وراو کنی تاکه مو کست برای سیالداری کنی خب اینال ما کست ما شما تمام از گبار سرشم خلاص میشه دیگه ما دینوانی نصیحت نمیگم شما کست ما خالی ان جنرال درو تعریف سیالداری خب اینال مو کست ما تیار است در نظر از ما برای سیالداری کست خب سیالداری چیز است سیالداری تر است که فر مثال کست ما خانه دارم خب کسته فرست کلاس خانه تمام سهولیات داره برابر ما کسته لیکن پالویم کسته همسایه ما او کسته هم یک اولی که داره او کسته کوش یار یک اولی خمیگره 2 منزل کسته جور ما تو او همسایه زما کسته ما خو یک منزله اولی دارم ما تمام ما زره دی یگو اضافه خانه ندارم اضافه زره ندارم که ما مطلب خانه 2 منزله کنم لیکن ما تو خو همسایه خانهش 2 منزله یالی همسایه خو سینیخ بال گرفته بال مورد دیگه خماره آدم حساب نمونیخ متبز مبالشت دیگه ما کست قرض قبل کده زر جایی وسایل پیدا کده مام کست اولی خورد منزلن ما زره دیدیم نه منزل ندارم
لیکن چرا که همسایه ما دوم منزل بال کرده ما باید کسی دو منزل کنم. یا فر مثال که ما یک دانه گاڑی دارم یا یک موتورسیکل دارم، یک مطلب مینزی ترانسپورت دارم که مطلب مور ما فرست کلاس گذاریم که استموش ठीक है ما دیگه ضرورت ندارم. ما تو خو همسایه‌م یک گاڑی داشت که یک گاڑی دیگه هم خرید. ما تو دو گاڑی خریدی، ما هم کس باید این چی که دو گاڑی بخرم، بس ما هم کس یک دانه گاڑی دیگه هم کس قرض قبول کرد، یک گاڑی دیگه هم کس ما میخرم. یا فر مثال که است تو بگی خوب خاتوی همسایه که است مثلا که است طلا خرید در گردوش که است اینی قصد بس باید خاتوی زمان باشه. تو الان خاتوی تو فرست کلاس کالای مفش ذریات پرست ذرت طلا نیه، بغیر طلا هم خوشنمای فرست کلاس است، لیکن نه ما باید که است در گردوی که است طلا بخریم. دیگه تو خو اینی چیزا که است مردم که است او چیزی که مثلا تو ضرورت نداره، لیکن صرف د بنیاد ازی که مثلا همسایه تو چیز خریده و تو ضرورت زور نداره تو که استور میخری صرف از خاطر ازی که تو قدم سایه برابری کنی، اینی چیز رو که است مردم سیال داری مگه. دیگه نالی فر مثال که است خب باید تو رو سوچ کنی نه. نال فر مثال ما اگر صوت گولی دارم یک مینزی ترانسپورت دارم راحت زندگی نم، بس اگر ما مورم قدم سایخ کست مقابله نم بغیر مقصد از ما اینه که ما ترقی نم چیزم حال ما خود امور خمت که ما از پیش گفتم تو هر انسان از لحاظی وقت محدوده، وقت محدود وقت داره، محدود ریسورسز داره، محدود کست چیزا داره، محدود وسایل داره. خود تو محدود وقت و محدود وسایل تو و محدود صلاحیتای تو و محدود انرژی که تو داره او خو مطلب تو باید برای اوزو مقصد تو کست بگیری که مطابق است تو سوت کنه نه. تو باید من زندگی خو یک مقصد داشته باشه، گول داشته باشه. خو مقصد از ما اینه، گول از ما اینه، ما کست باید طرف امزی وسایل خوره، وقت خوره، انرژی خوره، ټیلنت خور کس ما برای خرج کن که ما تینیش کست بیرس هر خاندان کست مزول برای یک مقصد داره. خالی همسایه از ما کست همسایه از ما خو مثلا کست یک مختلف انسانه دیگه، او خو مطلب یک مختلف خاندان ما ده، سیچویشن از نه مختلفه، اقتصاد از نه مختلفه، وقت از نه، ریسورسز از نه مختلف است، آدمایش کست مختلف است، صلاحیت مختلف است، کارش کست مختلفه. یا اگر ما بیسم قدزو کست مقابله کنم خو مطابق عقل چیزانی دیگه، یعنی مثلا ما برایس خود خو گول ندارم، ما بغیر گول ما چمکورانه کست قد مورد مقابله، یعنی چمکور مقابله کدو اینی کست سیالداری است. پس او آدمی که مقابله باید کنی تو منی زندگی. خال ما گبی چنایارم زدم که اونا کست مقابله نمگه، اگر تو اونا تو بشنی اونا کست منی گروه اگر تو بیری چنایر بندختی و آخر کست تمام زنا کست جیت منه کم از کم از لحاظ اقتصاد. چرا؟ از خاطر زو چرا که او کست قد دیگه دزی بنیاد مقابله نمونه که فر مثال کست ما اگر اونا گاڑی دارم هم گاڑی بگیرم، اونا اولی دارم هم اولی بگیرم، اولی از ما یک منزل با اولی از ما باید دو منزل باشه، اوزی دو منزل از ما باید سه منزل باشه. خاطی از اگر یک دانه ارگردن طلا که از ما باید کنه، اگر فر مثال نو کالا خرید باید خاطی از ما باید نو کالا بخره. فر مثال اگر اونا گوجه چکر رفت از ما باید کست بورم. تو مثلا تو کست د جایزی که تو قد دیگه مردم مقابله کن تو باید کست سخوت گل چی نه کست سخوت گل داره دیگه مردم اید نیه اونا کست سخوت خو مگه خو ما مثلا کست ملک شم میتونه مردم شم میتونه ملک شم میتونه است مگه خو ما کست 5 سال گل داره 5 سال پلان جور نی خو ما منی آینده 5 سال ما باید چیز جور کنی چیز ضرورت داره منی آینده 5 سال ما چیز باید آینده 5 سال مردم کست ضرورت داره 5 سال کست پلان گل 10 ساله گول پلین مو چیز است، 15 ساله گول پلین مو چیز است، 50 ساله گول پلین مو کسته چیز است. اینمی تر باید هر فرد از خود داره نه که نام کم خوب ما مثلا اینیم سال ما کدوم گول دارم که ما استفنم، لیکن این گول از ما دمانی 5 سال نه آینده 5 سال چیزی هم چیکارم شه، آینده 15 سال ما کسته چیکارم شه، آینده 20 سال از ما کسته چیکارم شه. تو مطلب تو یک لانگ پلین داره در مطابق خزو کسته تو ریزه پلینای کسته دیگه جور نکی مثلا برای 20 ساله پلین کست تو 10 ساله 10 ساله پلین داره 4 دانه 5 ساله پلین داره برای 5 ساله پلین کست تو 5 دانه 5 ساله پلین داره برای 1 سال کست تو 4 دانه کست 3 ماه داره برای هر ماه کست تو 4 ویک والا داره برای هر ویک کست تو 5 روز والا کست داره مطلب ما خالی درو گپ شم برای هر روز کست تو پلین داره خود تو اونو تر که تو مونی بس تو استی قدم قدر گذری قدم کست تو طرف مقصد خو مور وقتی که تو اون زول رفتی تو درو سیال داری نه تو مقابله مونی تو شدید مقابله قد پوره دنیا کست مقابله نه
لیکن تو مطابق وسایل، مطابق ریسورسز خود خو، مطابق تالنت از خود خو، مطابق پلین از خود خو کست تو موری و تو از دیگه که خود به خود میتونی تو است که موری تو خود به خود سر دیگه که پیش موری. و مثالش کست چینه امروز کست ما کست وش کده. لیکن شما تو کنه آیا معاشره از رمیه منی تو مرا معاشره از کست نشو بدین که منی آینده 5 سال ما کجا رهی، منی آینده 10 سال ما کجا رهی، منی آینده 15 سال ما کجا رهی، منی آینده 20 سال ما کجا رهی، منی آینده 100 سال ما کجا رهی. هیچ کدام کس برای خود کس هیچ قسم گول جور نکرده و اونایی که مثلا ما مسائل شما رو دیفاین مونی که خو مو انده 5 10 سال 20 سال 20 مو انت بوری داون کسته مردم دیگه از مو کست خندن ولش تو بیوقوف هسته. صرف مو مردم رو هوشیار خیال نی، مو مردم رو محترم خیال نی که اونا کست دعوت سیال داری میده، دعوت ازی میده که اونا هم خو نی چقدر هوشیار مو کست باید امزاله کنی که مو باید کست اولیاء کست بلند کنی، خوشنمای کست اولیاء جور کنی، کلو کست گاڑی جور کنی و کست خاتنون باید خوب کلو موٹا طلا کلو دراز پرس طلا کنی، رنگ برنگی کست کالا کست بوبشه و بچه از مو کست مهنگه سے مهنگه اسکول بوره چای که دغه تعلیم و دغه فیوچر و دغه چیزای از کست مو نی و در برای زمینی است که مو برای خود کست جور کنی، برای معاشره است، برای ولایت، برای چیزای کست جور کنی. اینی که بار کست مو کست سیال داریم خو بچه از مو بچه فلانی کست ماهانه فیس شی ما دنزی اسکول رینم بچه از ما کست ماهانی فیس شی کست خو ما کست بچه خدم اینی اسکول رین کو نقص فیس است تاک تو غرزده بتنی تاک تو گبزده بتنی. ما بخشش باشه ما در ماسترز لیول کست جیولوژی میخوانم. یک دانه پروفسور داشتی، پروفسورم کست بلوچ بود، کست غړ مزد میگفت ما کست بچه خور کست در اسکول رای کدام که اون منتلی او زمان بسیار کٹکا بود. میگفت ماهانه فیس زو کست 1 لک روپیه اگر ما مطلب سید یاد مند باشم زو والا کست بسیار کست چیزا کست فیس بود. دیگه ما مطلب اینی فاست فورورد دیگه ما اینال مستن کست شاید زو زمان تای زمان چند سال کست تیر شده تقریبا کست 10 سال نه 10 سال نه تقریبا 20 سال کست تیر شده شاید 20 سال کست تقریبا تیر شده. ما به چیزی رو گوجای وش نکردم که بیرسه آدم ما خالی گب میزنم. لیکن او دیگه او زمان کست صرف برای اینکه مطلب بوگه کار توخ کو ما مطلب برای تعلیم بچی کست چی قصد توجه میدم دجای بوگه یار بچی از ما درو کست کدام حصه تعلیم شی چی رنگه تعلیم کست نوعیت تعلیم نوعیت چیزی شرکسته نوعیت تربیت شکسته دجای زو کستو خالی فیس شرکستم گفت بچه از ما کسی نقص فیس میگرده نقص فیس والا کسی اسکول مور او چیز است او د بنیادی چیز است چرک او د بنیاد سیال داری است خو ما بچه خرینم بچه از ما کسی ماهانه فیس شینی قصد ما باید رای کنم که گفته بیتن که ما بچه زرین بچه از ما کسی ماهانه فیس شینی قصد کسی باید دادشنه تو کو اینی چیز رو کست مردم سیال داریم بغیر از اینکه تو گول سیتینگ کنی، بغیر از اینکه فرض مثال کست تو مقصد داشته باشی وسایل ریسورسز و توانایی و چیزی از خود کست تو کنی تو چمکورانه کست صرف قد همسایه خو قد قومای خو قد محله والای خو قد چیزا تا که تو پیش مردم کست غرزده بیتنی خو شما کست در ارسیخ چند دیگ پخته کردن باز ما در ارسیخ کست انزی دیگ خو شما منی ارسیخ کست چند دیش پخته کردن مو کست ارسیخ یعنی قصد دیش پخته کرد. اگر تو فرض مثال نمبر دیش تو کم بود باز مطلب تو کست دختر تو قدر داده نشده یا فرض مثال بچه قدر داده نشده یا مثلا کست عزیزت چم کست کم شده. اینی چیز کست انتهایی درجه کست بیوقوفی است. نه صرف کست ای کست خیانت قد اولاد است، ای کست خیانت قد نو رشته دار است، ای خیانت قد مردم خسته. یعنی مطلب تو خیانت قد ذات انسان است قد خود تو مثلا کس وسایلی که تو بسیار محدود وسایل در هر انسان در گفتم هر چه قصد تو امیر باشی بعضم وسایل تو محدوده، وقت تو کس محدوده، انرژی تو کس محدوده، تو انرژی خور وسایل خور چیزی از خود خور کس تو بله فالتو چیزا زاین و اگر تو بگیری می وسایل و چیزی از خود از اولاد خور تو بگیری ضایع کنی یا او که مطلب د خانه تو مای اون خو ایسی اولاد تو ماشه کو د دختر د بیری د خانه شو مای یا فرض مثال بچه که در سر داماد شما این هر دوشون خیلی اولاد شما است. مثلا تو اولاد خورم تو قچی کسته وسایل اولاد خو ضایع کدو هم کسته خیانت است. وای کسته خیانت د قوم هم است که مثلا تو وسایل قوم را کسته چیزی قوم را کسته تو برای فالتو چیزا کسته تو کسته ورا ضایع مونی. اینا کسته تمام انواع و اقسام خیانت است. اینیر کسته ما درو سیال داری میگه شما مر بگین آیا کلچر از مو د گیردم زی کسته رفته یا نرفته شما تو کنمی
کنسترکشنایی که ما درو منی شما توخ کنین طرز تعلیمی که ما درو میدی شما میر کست سوچ کن طرز مذهبی مراسم را که مومنین یعنی ماه محرم را کست شما توخ کن ماه محرم را شما توخ کن ایدار شما کست توخ کن شما کست RCR کست شما توخ کن خدا دور کنه فاتحه را کست شما کست توخ کن کدام حصه ثقافتی آذر هسته کدام حصه روزمرگی زندگی آذر هسته که در بنیاد سیال درگی نماشه کدام ماه محرم کست شما پلین کردین برای مقاصد و گول سیتینگ بوده منش مقصد بوده برای جو مقصد کست شما کار کردین کدام عید کست بوده گول سیتینگ داشته کدام کست چیزا کسته فاتحه و عروسی و خلاصه هر کدام از نکسته شما ششتین سوچ کردین غور فکر کردین دربارش کسته تجزیه کردین گفتین که خب معاشریزمو کسته اثرات از کجا مور معاشریزمو کسته کدام طرف مور در کدام جای مور سالان که ماش مور بار مطلب مثالا میتم دیگه مطلب میگم یار خدا نخواسته اگر گو خانشم فوت کرده پیشم گفتم ما بار کر ریپیت چرکی اهم است گفتم شما مثالم دادم منی امریکا کسته یگو کس که اگر خدا بیامرم شی یا پیش فوت کرده در جایزی که فالتو کسته منم گم فالتو است مثلا کسته قرآن خوانی کلان کسته میگیرن خود ما قرآن خوانی ما خودم رفتم شما رفتن کلان میمانی میگیرن انواع و اقسام خوراک کسته موشه مردم ما گفت تو قرآن بخوان تست بخوان ما قرآن خوانی ما رفتم دیگه ما خواندم ما 3 صفحه خواندم مردم گفت ما جزء ختم کردم طرف از تو یک باکول مو کسی که خاص خانده موی قز رفت چیزا میخوانی که درو ما میخوان یک کس پورا جوزر کسی که ختم کرد مردم دسترخور و دسترخور آور کردن خوب از بعد کسی خانه رفتی بقای کسی چیزش کسی بخوان تو همون قرآن ما فهم شد گرونم امور تو سه لا نمیخوانه دیگه شما از چه زنده داده یا فر مثال خدا دور کنه شما کس فاتحه میرین شما فاتحه گرفتین مرده بیچاره صاحب مرده کس ده کنجک بیچاره ششته مردم خندنه که بنداره که مزاقه که گب عزیز دو غرزدو شما مندین دیگه ماحول مندین دو کلچر مندین امو چیز کدام مقصد را کسته چیزا منه آیا مو قد خانده صاحب جنازه یا خانه که فوت شده یگو قسم همکاری یگو قسم همدردی یگو قسم غم ازو یگو قسم درد از نار مداوامونه خب مقصد اینجور میسته یا د مرده گو فایدهش میرسه یا د صاحب مرده گو چیز میرسه نه مردم کس دیگم زیر میشن دیگم تایپای میشن مردم کس خود شما تمام از چیزا کس خبر اینی تمام چیز کس سیالداری هم خاطر ما میگم معاشره از کس د گردی سیالداری هم کلچر شی فرهنگ شی گردم زو کس جور شده و بنیادی ترین جذبه که معاشره از مرکز پیش میبره و ما امید دارم که مطلب ازیالا تایپ دیسکشن ازیالا چیزا کست پیش نما نمیخوایم ویدیو کست دور دراز نه بورشن از ما میعلم کست 42-43 منیت کست دراموشه دیگه حسایشم است دیگه اکسپکتشم کست هست دی باید کست بسیار دیگه اکسپکتشم واسه دوباره کست زیاد گهره گفتگوش نه لیکن ما نمیخوایم کست شما بور کن بازم شما اگر میخواین دیگه اکسپکتاش واسه در صورت سوال در صورت خیال در صورت اعتراض مثلا کست بیرین اگر شما خوب ایده دارین بیرین بس بازم میگم که اگر میتونین ویدیو شیر کنین اگر دلشم نمیشه از خاطر زینا میگم که یار مر پروموت کنین چرا که راست که ما بگیم ما ویدیو مقصد نه کماینی ما اینا کست تاوانه ما میخواست وقت خور که برای زین ما هر تیم بخوایم کار میتونم و هر تیم بخوایم پیسیز نکست ده ما خزی کماییز ما زیروه خب ما لیکن ما اگه بخوایم در مقابل زی دیگه جای سپند کنم بسیار زیاد کماییم در مقابل زی وقت که ما برای زی چیزا میگم زو خاطر وقت که ما شمرش میگم شیر کنین مقصد از ما اینه که یا شما مر پروموت کنه ما زی گوش کماین نه مقصد از ما است که امی دیسکشن امی شیر اگر کنین شاید گم مردم با یگو پوزیتیو یگو نگاتیو ریاکشن مطلب یک بهتر کسته شروع خو اگر ویدیو رم شیر نمونین اوسیلش منو انا ما خوشم نمایه که شیر کنین کم سے کم امی دیسکشن ها را کسته ببرین قد مردم قد دیگه کسته شیر کن قد دیگه کسته و اگر گو ریاکشن ما دیگو چیز ما دزم بیرسنین ما کسته خوشحال میشم دوستا کسته خیال خبلین یا روز شما یا شاو شما خبر نیم شما ویدیو رو گوشتن خوش و یک جهان تشکر.